سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. ما امشب اومدیم به یکی از بهترین و گرونترین مناطق شمال شهر تهران، اومدیم به خیابون فرشته تو محله الهیه و میخوایم حال و هوای این خیابون رو تو این شب پاییزی با همدیگه ببینیم. از روی گوشی بهتون نشون بدم، روز سه‌شنبه است، 22 نوامبر و ساعت هم که بله دیگه 21:21 است. همونطور که بهتون گفتم، منطقه الهیه و خیابون فرشته یکی از گرونترین مناطق شمال تهرانه. اگه دوست داشته باشید که بدونید قیمت آپارتمان و خونه تو این منطقه چنده، من از سایت‌های اینترنتی که نگاه می‌کردم، مثلا یه آپارتمان 188 متری نوساز 500 میلیون تومان پول پیش لازم بود با ماهی 80 میلیون تومان اجاره که به دلار میشه حدود 15,000 دلار پول پیش و 2,400 دلار هم ماهیانه اجاره. بیشتر خونه هم اینجا متراژ بالا دارن. مثلا یه خونه 550 متری پنت هاوس دوبلکس 1 میلیارد و 500 میلیون تومان پول پیش لازم بود با ماهی هم 190 میلیون تومان اجاره که میشه به دلار حدود 45,000 دلار پول پیش و ماهی هم هولوش 5,700 تا 6,000 دلار اجاره.
برای خرید آپارتمان هم اینجا آپارتمان از متری 130 میلیون تومان هست تا 300 میلیون تومان که به دلار میشه حدود متری 4000 تا 9000 دلار که بسته به سن آپارتمان و اون امکاناتی که داره قیمتاش متفاوته. حتما به ما تو قسمت کامنت ها بگین که با این قیمت هایی که الان من بهتون گفتم توی شهرتون یا تو اون کشوری که دارین زندگی میکنید چه خونه ای میتونید بخرین با این قیمت هایی که الان توی این محله از تهران هستش. توی این خیابون و توی این محله نزدیک به اینجا چند تا از مراکز خرید معروف تهران هستش، مثل مرکز خرید مدرن الهیه، بوتیک مال ملل و کوین سنتر که یکی از این مراکز خرید بوتیک مال ملل همین ساختمونیه که دارین میبینید که یکی از گرونترین و لوکس‌ترین مراکز خرید تهرانه که بد نیست که بریم داخلش هم با همدیگه ببینیم. همونطور که بهتون گفتم این مرکز خرید یکی از گرونترین و لوکس‌ترین مراکز خرید تهرانه و تمام اجناس اینجا تماما برنده و خیلی هم گرونه. شاید هم اینطوری بهتون بگم که شاید شما اجناسی رو توی این مرکز خرید ببینید که شاید جاهای دیگه تهران نباشه.
تو این خیابون چند تا رستوران و کافی شاپ معروف هم هستش که یکی از اونها رستوران ترکیه قصابه، همین رستورانی که داریم میبینید که همیشه شلوغه و قبل اینکه اینجا بیاین باید حتما رزرو کنید. بیشترم غذاهای گوشتی و استیک و این چیزا داره این رستوران. دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که مثل همیشه این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو و این خیابون و این قسمت تهران به ما تو قسمت کامنت ها بگین. بدونید که تک تک کامنتاتون رو ما میخونیم و برامون واقعا اون نظری که میفرستید مهمه. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.